سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. توی این آموزش میخوایم توی برنامه فتوشاپ یک متن سه‌بعدی شیشه خیلی تمیز و با کلاس درست بکنیم. کلی نکته و ترفند و شورتکات و از این موارد هست. در طول ویدیو اینها رو با هم دیگه یاد میگیریم و کار رو جلو میبریم. خواهشاً ویدیو رو تا انتها تماشا کنید تا چیزی رو از دست ندید. وارد برنامه فتوشاپ میشیم. ورژن فتوشاپ چندان اهمیت نداره. حالا ترجیحاً میتونید از نسخه جدیدترش استفاده کنید. اولین کاری که ما میکنیم میریم از قسمت فایل، گزینه نیو، میخوایم یه کانواس جدید ایجاد بکنیم. ابعاد کانواس یا اون بومی که ما میخوایم ایجاد کنیم چندان مهم نیست، ولی یک بوم کوچیک ایجاد نکنید. هرچی بزرگتر باشه بهتر باشه، چون میخوایم در نهایت کار خیلی شیک و تر و تمیزی ایجاد بکنیم. من ابعاد رو میذارم روی 1920 در 1008 پیکسل. اورینتیشنمونم که به صورت مربعی باشه. دقت کنید تیک آرتبورد فعال نباشه، این که پیکسله. رزولوشن هم شما میتونید بیشتر بذارید، همون 72 پیکسل کافی هست. اینم که روی 8 بیت باشه، اینم که RGB کالر هست. و بقیه مواردش فعلا کاری نداریم. رنگ زمینه یعنی بک‌گراند بوممون سفید باشه. کالر پروفایل هم که فعلا مهم نیست. اینجا میزنیم روی کریت. همین ابعاد مناسبه. شما گفتم میتونید یک بوم بزرگتر از این در نظر بگیرید، ترجیحاً کوچیکتر نباشه. کریت رو میزنیم، میبینیم که بوم ما اینجا باز میشه. الان کاری که میخوایم انجام بدیم، میخوایم متنمون رو بنویسیم، چون ما میخوایم روی اون متن مورد نظرمون، روی اون کلمه‌ای که اینجا یادداشت میکنیم، متن یه اون المان شیشه‌ای رو ایجاد بکنیم. اینجا میایم روی این گزینه هوریزونتال تایپ تول کلیک میکنیم و البته شورتکاتش میدونیم که یکی از شورتکات کاربرد هم هست، گزینه تی هست. شما روی کیبورد تی رو که بزنید انتخاب میشه. روی صفحه کلیک میکنیم. الان زمینه متن ما سفید هست. اینو از حالت سفید میاریم بیرون، بذاریمش روی مشکی. ببینید الان متن ما به رنگ مشکیه. مثلا اینجا ما می نویسیم گلس. این رو میزنیم که این از حالت انتخاب بیاد بیرون. با شورتکات کنترل تی فری ترانسفورم رو فعال میکنیم. متنمون رو میاریم روی قسمت وسط تصویر. الان ببینید کاملا مشخصه. با نگه داشتن دکمه آلت، ببینید من روی این تاکید میکنم، ما این رو میتونیم بکشیم، ولی اگر دکمه آلت رو نگه داریم و این متن رو از این کنارش بکشیم، ببینید که متن دقیقاً از قسمت میانی تصویر، از قسمت وسط تصویر، متنمون آرام آرام بزرگ میشه. فکر میکنم این مقدار کفایت میکنه. یه نکته این که الان اینجا من از فونت بل امتی استفاده کردم، از فونت های پیشفرض ویندوز هست. اینجا هیچ محدودیتی شما ندارید. اگر فونت خاصی مد نظرتونه میتونید از اون فونت استفاده کنید. اگر نیست میتونید از فونت های پیشفرض ویندوز استفاده کنید. بل امتی از فونت های پیشفرض ویندوز، روی فتوشاپ هم در دسترستون هست، میتونید استفاده کنید. رنگش و سایزش و اندازه و این موارد خیلی اهمیت نداره، ولی ترجیحاً همین مواردی که من انجام میدم شما هم انجام بدید. رنگش رو میذاریم روی مشکی، اینم میذاریم روی این حالت وسط. بعد الان حتی از این گزینه موو تول استفاده میکنم، میام الاین تول رو میذاریم روی کانواس و متنمون رو دقیقاً توی قسمت میانی تصویر قرار میدیم. البته قبل از این یک مرحله دیگه بود، حالا من فراموش کردم، حالا چندان هم مهم نیست. ما میایم روی لایه بک‌گراند. حالا متنمون رو ما الان ایجاد کردیم، کاری هم باش نداریم. میایم روی لایه بک‌گراند. اینجا میخوام یک بک‌گراند جدید ایجاد کنیم. با خود این بک‌گراندمون که قفلم هست باش کاری نداریم. در صورتی که ما روی این هستیم میایم اینجا. ببین من یه بار دیگه توضیح میدم. اول باید اطمینان حاصل کنیم که روی لایه بک‌گراند هستیم. میایم روی این پنجره، میایم روی این کلیک میکنیم. گزینه‌های مختلف رو شما اینجا میبینید. میزنیم روی گزینه گرادینت. اینجور پنجره باز میشه. میزنیم روی این قسمت. ببینید روی این قسمت، روی این گزینه گرادینت. ما اینجا میخوایم از گرادینت های پیشفرض خود فتوشاپ استفاده کنیم. بازم اگر شما یک گرادینتی خودتون، مثلا یک گرادینتی با یه مشخصات خاص، با یه رنگ خاصی رو شما انتخاب کردید، میتونید از اون استفاده کنید. یا اینکه مثلا ما اینجا میتونیم بزنیم روی گزینه ایمپورت. گرادینت هایی که شما از اینترنت دانلود کردید میتونید اینجا فراخوانی بکنید. ولی ما برای اینکه کار رو یه مقدار ساده ترش کنیم،
از یکی از گرادینت‌های پیش‌فرض خود ویندوز استفاده می‌کنیم. میزنیم روی گزینه بلو، مثلا از این گرادینت استفاده می‌کنیم. ببینید گرادینتمون اعمال شده. بعد میایم روی تنظیمات، استایل رو میذاریم روی حالت رادیال، میخوام یه حالت شعاعی ایجاد کنیم. انجلمون روی همین 90 درجه باشه. گزینه ریورس رو فعال می‌کنیم. ببین گرادینت معکوس شد. اسکیل رو هم یه مقدار بزرگ انتخاب می‌کنیم. مثلا اینجا میذاریمش روی 308%. ببینید هر چقدر ما اینو نگاه میکنیم کاملا از روی تغییراتی که داره اعمال میشه کاملا مشخصه دیگه. استایل هم که گذاشتیم، این مقادیر هم که طبق همین چیزی که اینجا میبینید اعمال بکنید. میزنیم روی اوکی، گرادینت اعمال میشه. مجددا میایم روی این لایه گلسمون، چون ما میخوایم تغییرات رو روی لایه گلس ایجاد کنیم. یک نکته فوق‌العاده مهم قبل از اینکه ما بریم وارد بحث اصلی بشیم و اون مقادیر مربوط به شیشه سازی و برجسته سازی و سه‌بعدی و اینها رو اعمال بکنیم، اینجا ما حتما باید فیل لایه‌مون رو صفر بکنیم. چرا این کار ما میخوایم انجام بدیم؟ چون الان ما میریم تو قسمت بعد در موردش صحبت میکنیم. برای اینکه اینجا ما اگر فیل داشته باشیم توی مرحله بعدی که میخوایم تغییرات رو ایجاد کنیم و برجسته سازی و سه‌بعدی سازی رو انجام بدیم، اینا با هم دیگه قاطی میشه. روی این قسمت لایه ببینید، نه روی این کلمه گلس من باید کلیک کنم، نه روی این تامنیل. روی این قسمت لایه که یک فضای خالی هست، روی این محوطه، روی این دبل کلیک میکنیم، وارد پنل لایر استایل میشیم. کاری که ما اینجا میخوایم انجام بدیم کلش توی پنل لایر استایل. اولین کاری که شما باید انجام بدید اینه که توی بخش بلندینگ اپشنز اینجا دقت کنید که حتما بلند مودمون، مود رنگیمون روی نرمال باشه، اپاسیتی هم روی 100% باشه. پس گفتیم اونجا فیل رو صفر میکنیم، اینجا اپاسیتی رو میذاریم روی 100%. ببینید الان فیل اپاسیتی، شما اونجا فیل لایه رو صفر کردین، اینجا الان فیل اپاسیتی رو خودش 0% زد. اولین بخشی که ما باش کار داریم اینجاست، بولن امباس. من یک توضیح در مورد بخش بولن امباس بدم. بولن امباس کاری که ما توی این قسمت انجام میدیم، میایم به تصاویر و لایه هامون جلوه سه‌بعدی میدیم. یک حالت برجستگی و فرورفتگی اعمال میشه به تصاویر، به متن و کلا به هر چیز دیگه که ما اینجا میتونیم باش کار بکنیم. اولین کاری که من انجام میدم، میام این گزینه ریست تو دیفالت رو میزنیم، یعنی کلیه تغییرات و مواردی که از قبل اعمال شده پاکسازی میشه، برمیگرده به تنظیمات پیش‌فرض فتوشاپ تا ما بتونیم کار خودمون رو ببریم جلو. مطمئن میشیم که روی گزینه بولن امباس هستیم، تیکش باید فعال شده باشه. حالا شروع میکنیم تنظیمات رو دونه دونه میبریم جلو. شما میتونید اون تنظیماتی که مد نظرش خودتونه وارد بکنید، ولی من درخواست میکنم و لطفاً دقیقاً این تنظیمات، دقیقاً همین کاری که من اینجا انجام میدم، همین تنظیمات رو مرحله به مرحله با من بیاد جلو و همین مقادیری که اینجا اعمال میشه همون رو چون اگر حالا بخواید مقادیر دیگه یا اعداد دیگه وارد کنید، ممکنه به یک نتیجه متفاوت و به یک چیز دیگه ما دست پیدا کنیم. استایلمون رو میذاریم روی پیلو امباس. ببینید هر مرحله که شما اعمال میکنید هم این توی این قسمت پرویو پایین فعال میشه و همین که ما چون تیک پرویو رو زدیم، هر گزینه که شما اعمال میشه اون تغییر روی متنمون به نمایش در میاد. دپت رو میذاریم روی 178، دایرکشنمون روی آپ باشه، سایزمون رو میذاریم روی 27 پیکسل، انجل رو میذاریم روی 130 درجه. ببینید تغییرات داره اعمال میشه. آلتیتیودش رو میذاریم روی 35. گلاس کنتور رو میذاریم روی این حالت. میتونید از هر کدوم از این استفاده کنید. ما میذاریم روی این گزینه رینگ دابل. میرسیم به این قسمت، یه هایلایت باید ایجاد کنیم، یه شادو باید ایجاد کنیم. هایلایت مود یعنی مود رنگی هایلایتمون رو میذاریم روی حالت لاینیر دوج، رنگش سفید باشه، اپاسیتیش 81% قرار میدیم. شادو مود مالتیپلای باشه، رنگش روی مشکی باشه. روی قسمت بالا بخش استراکچر اون امباسمون رو ایجاد میکنیم و روی قسمت پایین شیدینگ امباسمون رو ایجاد میکنیم. یعنی حتی با اون امباسی که میدیم میخوایم روی اون حالت سایه‌گونه ایجاد بشه. این مقادیر و این تنظیمات توی بخش بولن امباس فعلا کفایت میکنه. مرحله بعدی میرسیم به بخش اینرگلو. میریم روی گزینه اینرگلو کلیک میکنیم، میزنیم روی گزینه ریست تو دیفالت.
تا برگرده به اون تنظیمات پیش‌فرض فتوشاپ. باز اینجا مطمئن باشید که علاوه بر این که این تیک باید اینجا خورده باشه، تیک این گزینه اینر گلو، این گزینه هم باید به حالت خاکستری رنگ در بیاد. اینر گلو چیه؟ یک حالت برجستگی و درخشش، میتونیم بگیم یه حالت نقش برجسته برای ما ایجاد میکنه. اینجا هم این تنظیمات رو دقیقاً مشابه اون چیزی که من اینجا اعمال میکنم دقیقاً همون موارد رو ایجاد کنید تا به همین نتیجه که با هم داریم میریم جلو به همین نتیجه برسیم. بازم میگم اگر اینجا ابعاد متفاوتی اعمال بکنید ممکنه، یا اعداد دیگری اعمال بکنید ممکنه به یه نتیجه دیگه برسید. بلند مودمون رو میذاریم روی اسکرین، اوپاسیتی روی 15 باشه، نویز نمیخوایم داشته باشه، رنگمون اینر گلومون رنگش میخوایم سفید باشه، این هم روی اج باشه، سایز رو میذاریم روی 9 پیکسل. ببینید دقیقا تغییرات بازم اینجا هم همونه، چون ما تیک پریویو رو فعال کردیم تغییرات دقیقا لحظه به لحظه به صورت برخط داره اعمال میشه. مقداری که اینجا برای کوانتیتی در نظر میگیریم این مقدار هست، کون اینورتد هست. رنج رو میذاریم روی 50، اینم میذاریم روی 0. این مقادیر برای کاری که ما اینجا میخوام انجام بدیم برای ایجاد این حالت شیشه‌ای فعلا کفایت میکنه. الان شما اگه دقت کنید میبینید که تقریبا اون چیزی که ما میخواستیم رو ایجاد کردیم. البته کار ما هنوز تمام نشده، با ما بیاید جلو کار ادامه داره. میرسیم به بخش دراپ شادو. دراپ شادو از اسمش مشخصه به متن ما سایه میده، همانند دو مورد قبلی یعنی بولن امباس و اینر گلو. اولین کاری که میکنیم میزنیم روی این گزینه رسید تو دیفالت که تنظیمات برگرده به حالت پیشفرض و اون مقادیری که مد نظر خودمون هست رو اعمال بکن. بلند مودمون رو میذاریم روی مالتیپلای، رنگمون مشکی کامل باشه، اوپاسیتی رو میذاریم روی 20%، انجل 120 باشه، یعنی با سایه با زاویه 120 درجه خودش رو نشون بده. دیستنس رو میذاریم روی 15، اسپرید نمیخوایم داشته باشیم. سایز سایه اندازه سایه روی 46 پیکسل باشه. کنتورمون هم دقیقا همون کنتوری که توی بولن امباس اعمال کردیم اینجا هم همون کنتور رو اعمال میکنیم. کاملا ببینید روی متن مشخص شده. نویز هم نمیخوام داشته باشه. این مقادیر فعلا برای سایه اینجا کفایت میکنه، ولی باز میگم کارمون هنوز تمام نشده. مجددا میایم توی بخش بولن امباس روی این قسمت کنتور. علاوه بر این که تیکش باید فعال بشه، روی این گزینه کنتور هم باید کلیک کنیم. ببینید به رنگ خاکستری در اومده. اینجا تنظیماتی که میخوایم اعمال کنیم رنجمون 100% باشه. دقت کنید این تیک آنتی آلیاس خورده نباشه. کنتوری که میخوایم در نظر بگیریم همین کنتور هست، ولی کاری که ما میخوایم اینجا انجام بدیم میزنیم روی این کنتور، وارد بخش کنتور ادیتور میشیم. خب چون ما میخوایم تغییرات کاستومی رو ایجاد بکنیم، مهم نیست، این رو ما میگیریم تغییرات کاستوم رو به وجود میاریم. مقادیری که اینجا میخوایم ایجاد کنیم این 57 هست، این هم 49 هست. نگاه کنید این یه همچین شکلی پیدا میکنه این دوتا مقدار. اینجا هم باز ببینید دوتا گزینه لود و سیو داره. میتونید الان این کنتور ادیتور و این کنتوری که ما ایجاد کردیم این رو سیو کنیم و به عنوان یکی از کنتورهای فتوشاپ ازش استفاده کنیم، یا اینکه بزنیم روی گزینه لود و از اون کنتورهایی که در اینترنت موجوده یک کنتور رو دانلود بکنید و ازش استفاده کنید. فعلا هیچ کدوم از اینا مد نظر من نیست. این دو تا مقدار رو اینجا وارد کنید. این تنظیمات اینجا ایجاد شد. یه جمع‌بندی کنیم ببینیم چه کار کردیم. اول اومدیم روی بخش بولن امباس، تغییرات رو اعمال کردیم. باز مقادیر رو دقت کنید، دقیقاً همین اعدادی که اینجا می‌بینید رو وارد کنید. بعد اومدیم توی بخش اینر گلو، مقادیر رو وارد کردیم، دقیقاً همین اعداد و این رنگ‌ها باشه. اومدیم توی بخش دراپ شادو رو اعمال کردیم با همین کنتور، با همین تنظیمات، با این درجات، و در نهایت رفتیم توی بخش کنتور، این رو زدیم روی بخش کنتور ادیتور. یه کنتوری که مد نظرمون بود اعمال شد. الان ببین با اینکه اعداد رو نشون نمیده ولی همون تغییراتی که تو مرحله بعد داشتیم دقیقاً همون اینجا اعمال شد. کار ما توی پنل لایر استایل اینجا به پایان رسیده. میزنیم روی گزینه اوکی و میایم بیرون و اون چیزی که ما میخواستیم رو الان ما کاملا تونستیم ایجاد کردیم. یک متن کاملا شفاف و سه‌بعدی و شیشه. یه تو مورد دیگه اینجا اون گرادینتی که ما اول ویدیو ایجاد کردیم، الان ما میتونیم این گرادینت رو تعویض بدیم. الان من میام روی این کلیک میکنم، میتونم این گرادینت رو بیام اینجا تغییر بدم. مثلا بیام تو قسمت ردز
فرض مثال یکی از این گرادیانت ها رو من اینجا اعمال کنم، ببینید گرادیانت من الان تغییر میکنه، از اون گرادیانتی که اول داشتیم تغییر کرد. اینا دیگه یه چیزی که به سلیقه خودتون بستگی داره. نکته مهم دیگه، ما الان کاری که میخوایم انجام بدیم، این تغییراتی که اینجا اعمال کردیم و این متن شیشه سه‌بعدی رو ایجاد کردیم، الان ببینید ما اگر بزنیم روی این گزینه ایفکت رو برای ما فعال کرده. 3 تا ایفکت ما اینجا دادیم، همونجور که با هم دیگه بررسی کردیم. یه گزینه بولن امباس، یه گزینه اینر گلو و یه گزینه دراپ شادو. الان ما هر کدوم از اینا رو ما اگر تیکشون رو برداریم، ببینید ما میتونیم این رو فعال و غیر فعال بکنیم. کاملا مشخصه دیگه، تغییرات رو روی متن کاملا دارید میبینید. الان من این گلس و این افکت رو اگه بردارم، کلا متنمون از بین میره. چرا؟ چون ما فیل لایر رو 0% کرده بودیم دیگه. کاری که ما میخوایم انجام بدیم، این تغییرات و این 3 تا افکتی که اینجا اعمال شده، این تغییرات رو کپی میکنیم و بعداً میتونیم با هر متن دیگه با همین فونت یا با یک فونت دیگه ایجاد بکنیم و بدون اینکه دوباره اینا رو، این همه تغییرات رو دوباره بخوایم از 0 اعمال کنیم، روی کلمه جدیدمون اعمال میکنیم. چطور این کار رو انجام بدیم؟ روی این لایه متنمون راست کلیک میکنیم، از بین گزینه‌هایی که اینجا هست یه گزینه اینجا میبینیم کپی لایر استایل. با این کار تمام این استایلی که اینجا ما روی این متنمون و روی این کلمه ایجاد کردیم، تمام این استایل کپی میشه توی حافظه فتوشاپ. حالا من میخوام یه متن جدید اعمال بکنم. اینو من اصلا غیر فعالش میکنم، مجددا میزنیم روی گزینه تی. یه متن جدید من میخوام اعمال کنم، مثلا بازم دارم میگم رنگش، فونتش، شکلش هیچ اهمیتی نداره. حالا ما اونجا فونتمون بل امتی بود، اینجا مثلا من میزنم فونت آریال. باز ما اینا اینجا میاریم با گزینه کنترل تی و با فشار دادن آل متنمون رو بزرگ میکنیم. حالا این خیلی زیاد مهم نیست، من کلیت کار رو میخوام بهتون بگم. الان اون استایلی که ما توی متن قبلی ایجاد کردیم، چجوری روی این نوشته اعمال کردیم؟ شما تو مرحله قبلی کپی کردیم دیگه. تنها کاری که میکنیم، میام روی لایه منتها. دقت کنید که این متن در حالت انتخاب نباید باشه. یه بار روی لایه میزنیم تا متنمون مطمئن بشیم که روی حالت انتخاب شده نیست. بعد اینجا راست کلیک میکنیم، میزنید روی گزینه پیست لایر استایل. خیلی راحت متنمون اینجا اعمال شد. همون تنظیمات، همون حالت شیشه‌ای و همون حالت سه‌بعدی روی این کلمه و روی این متن اعمال شد. حتی الان من میتونم این متن رو بیام اینجا مثلا فونتم رو تغییر بدم، مثلا از یه فونت دیگه. ببینید فونت تغییر میکنه و دقیقاً همون استایل مجددا اعمال میشه. خیلی ممنون که ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. خسته نباشید. خدا نگهدار.